جان. برادر جان اگه زود اقدام کنیم شاید بتونیم قبل از عقد شناسنامه‌شو بگیریم. آره، اما کی میخواد صنمو ببره اداره گذرنامه ها؟ یاسر که خونه نیست، امجد که سر کاره، منم که باید برم، تو هم که کار داری. خب کی میمونه که بخواد ببرتش؟ برادر من زنگ میزنم سعید بیاد ببرتش. آره راست میگی. بله بابا. کجایی پسرم؟ بابا یه سر اومدم بیرون کارهای شرکت رو انجام بدم. پسرم همین الان برو صنمو بردار و ببر اداره گذرنامه که برای شناسنامه‌اش اقدام کنین. باشه؟ الان؟ این وقت صبح؟ آره همین الان. یه زنگ به صنم بزن ببین کجاست، باهاش هماهنگ کن، ورش دار ببرش اداره گذرنامه و کارا رو انجام بده. بله چشم، هرچی شما بگید. خیلی خوب، کار تموم شد یه خبر به من بده. چشم، خداحافظ. چی شد؟ بذار برسیم رستوران بهت میگم.